در این ویدیو برای شما آموزش خواهد دادم که چگونه تریدینگ شروع بکنید. فقط با دیدن همین ویدیو شما میتونید تریدینگ شروع بکنید. دانشگاه و درس خواندن و نمیفهم کالج یا برای ما قسم یک استقلال مالی میده. من که فکر نمیکنم. میرین در بخش فیوچرز. فیوچرز جایی که شما میتونین از طرفی قرض بگیرین و پولتون چند برابر بکنین. مثلا خود کندلا به معنی چی است؟ کندل به معنی شمع است و چگونه میتونیم ما نقص نکنیم و فایده بکنیم. شما میخواین از یک ولایت به ولایت دیگه پول روان بکنید، از شما یک کمیشن میگیره. عین شکل اینجا به شکل دیجیتالی وجود داره. چگونه معامله خود قدم به قدم انجام بدیم. در این ویدیو برای شما آموزش خواهد دادم که چگونه تریدینگ شروع بکنید. فقط با دیدن همین ویدیو شما میتونید تریدینگ شروع بکنید و هیچ کمی کوستیم نداره. اولین ترید خود بعد از دیدن همین ویدیو آغاز بکنید و اینقدر براتون ساده تشریح و بیان بکنم. اگر دهقان باشی، چوپان باشی، معلم باشی، مرد کار باشی، دکاندار باشی، تاکسیران باشی، تو میفهمی که من در مورد چی صحبت میکنم. 4 تا که شما میبینین اصلا نمیفهمین که چگونه باید ترید بکنین و چگونه از ارزهای دیجیتال کسب درآمد داشته باشین. ولی من تمامش براتون خیلی ساده میسازم و گام به گام برای شما آموزش میدم که چه قسم میتونین از ارزهای دیجیتال عاید داشته باشین و اولین ترید خود آغاز بکنین. شما با کدام برنامه ها نیاز دارین، شما با کدام صرافی ها نیاز دارین، چه قسم پول وارد بکنین و چه قسم پول خارج بکنین. تمامش داخل از این ویدیو از 0 تا 100 فقط در یک ویدیو برای شما آموزش میدم. اگر این ویدیو رو تو میبینی حتما یک ایده داری که تریدینگ چی است و شاید هم کدام وقت معامله انجام داده باشی، شاید از دوستات شنیده باشی، شاید از فامیل، از اقارب شنیده باشی که تریدینگ، ولی تا هنوز شروع نکردی یا شروع که نمیفهمی کدام کارا را باید انجام بدی، کدام اپلیکیشن ها را باید دانلود بکنی، چی کارا باید انجام بدی. و در این ویدیو من دقیقاً تمام چیزا را با جزئیاتش با موشکافی برای شما آموزش میدم. احتمالاً ویدیوهای زیادی را دیدی و نمیفهمی، هنوزم سردرگم هستی از کجا شروع بکنم و چه قسم شروع بکنم. از اون خاطر من برات پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو تا آخر ببینی که تمام مشکلات خود حل بکنی. در این ویدیو شما را وصل میکنم با بازار مالی دنیا که شما بتونید اولین ترید خود انجام بدین. قبل از انجام معاملات چی کارا را باید انجام بدین؟ چگونه بازار تحلیل بکنیم، چگونه از تحلیل‌ها استفاده بکنیم و وارد بازار شویم و چگونه پول نقدت وارد یک معامله بسازی یا داخل کریپتو بسازی شه و چگونه سودت یا فایدت به حساب بانکیت پس دوباره روان بکنی و چه قسم یک معامله‌گر سودآور و یک معامله‌گر موفق در آینده شوی مثل ما و چندین هزار نفر دیگه. و تمام از داخل از این ویدیو هست. و اگه ویدیو رو تا آخر ببینیم و برات تضمین میکنم که تو همه چیز در مورد ترید میفهمی، دیگه نیاز به ویدیوهای زیاد نداری و اولین تریدت بعد از خلاص شدن همین ویدیو آغاز میکنی. ببینید دوستا، این من هستم چندین سال پیش در افغانستان، از جایی که بسیاری ما و شما شروع کردیم تریدینگ و از جایی که شروع کردیم همه ما و شما میفهمیم که چقدر سخت بوده و چقدر امکان ناپذیر بوده. ولی از تمام ازیا و از تمام این دغدغه‌ها ما شروع کردیم و خود به یک جای رساندیم و امیدوار هستم که تک تک شما کسایی که ویدیو رو میبینین شما زحمت میکشین، شما حق از این دارین که به یک زندگی خوب برسین. پس خداوند همیشه وقت دعای من است که خداوند مردم مرا و کسایی که مرا میشناسن و از طرف من میخواین پول کار بکنن و تمام دنیا را خداوند آرام داشته باشه و پولدار داشته باشه و خصوصا مردمایی که رنج دیدن، نه تنها افغانستان، تمام مردم دنیایی که رنج دیدن و اونا حقشان است که امروز پول باید داشته باشن به خاطر یک زندگی خوب. و من اینجا هستم از تمام تجربیات خود برای شما ویدیو میسازم که بتونم حداقل یک کمک کوتاهی یا کوچکم برای شما انجام بدم. من بقیده همه احترام دارم و شما میخوایم که بقیده من احترام داشته باشین. من دانشگاه را در سال سوم در روسیه رها کردم به خاطر من فهمیدم که دیگه به درد من نمیخوره و از او خاطر شروع کردم تریدینگ و امروز به استقلال مالی خود توسط تریدینگ رسیدیم. و به تک تک شما عزیزا ما از صمیم قلب میخوایم که شما همچنان به می حالت حالا از مکد بسیار به مراتب بلندتر خدا کنه که برسین. عکس پایین ببینین که ما 180 روز قبل با $7,000 شروع کردم و بعد از 180 روز $111,000 امریکایی ساخته میشه که ما تقریبا 30,000 یورو از این طرفی ویدراو داشتیم در چند روز گذشته. دانشگاه و درس خواندن و نمیفهم کالج یا برای ما قسم یک استقلال مالی میده. من که فکر نمیکنم حالا کسایی که اگه بتونن به می وقت کم قدر پول زیاد بسازن با درس خواندن و البته ما به هیچ وجه مخالف درس خواندن
علاقه‌مند نیستم. فقط توصیه به کسایی است که میخواد پول زیاد داشته باشن، زندگی لگژری داشته باشن، نمیفهم هر قسم ایده که هست. براتون فقط اینا بگم که دانشگاه برای شما اینا نمیده و بعضی شما در این ایده رسیدین و در این نقطه رسیدین که بله دانشگاه نمیده. دانشگاه فقط شما را روشن میکنن جنراتورتون تا اینکه ایده سازی بکنین، نه اینکه شما موفق و یک آدم پولدار یا ثروتمند باشین در کنار فامیل خود. چرا من این گپا رو میزنم؟ به خاطر سایکولوژی است یا هم روانشناسی. هر قدر شما منتالیتی یا مغز شما وادار به تریدینگ شوه و وادار به این شوه که بله امکان داره، شما این انجام میدین و شما به این کار موفق میشین. پس اول باید یک لکچر رو بشنوید، بعدش میرین داخل ویدیو. اگر شما کدام کار دیگه رو میفهمین که ظرف 180 روز مثلا 70,000 رو به بالاتر از $1,00,000 تبدیل بکنیم، حتما در کامنت بنویسین که کدام کار است. البته کارهای غیر اخلاقی نباشه و کارهای قانونی باشه. هیچ چیز قشنگتر از این نیست که در خانه باشی و از کارت لذت ببری و درآمد داشته باشی. نمیخوایم فقط طرف خوب ماجرا رو بگویم، بدیهای خود را هم داره، مانند استرس، کمخوابی، کمبود عصب، اختلالات داخلی بدن اگر درست منیجمنت نداشته باشی. یعنی این مشکلات هم به بار میاره. فقط یک طرف خوب قضیه پول است و طرف بد قضیه میتونه که به سلامتی شما زیان برسانه. ولی برادران اگه براتون بگم واقعا ارزش داره. ما برای همیشه یک بار زندگی میکنیم، ما به خاطر پول زندگی نمیکنیم و پول چیزی است که همیشه وقت به دست میاد، ولی زندگی یک بار میکنیم. پس چی خوب است که خوب زندگی کنیم، خوب باشیم، خوب بخوریم و خوب بگردیم. پرحرفی نمیکنم، بریم طرف ویدیو و حرف اصلی شروع بکنیم. این دونه بیت کوین است. چگونه میتونی از این پول درآمد داشت؟ قوارش هم مثل طلا است، ولی گول نخورین. این بیت کوین اصلی نیست و بیت کوین فیزیکی وجود نداره، تمامش هم الکترونیکی است و اینا فقط لوگوهایش هست که ساخته شده. کدام وقت نشه که خدا نخواسته اینا بخرین به خاطر بیت کوین گفته. چگونه میتونی از این فایده بگیری؟ فرض کنین قیمت بیت کوین $10,000 آمریکایی است و 10% رشد میکنه یا سعودی میشه و شما $1,000 آمریکایی را بیت کوین خریدین. 10% اگر رشد بکنه پول شما دیگه $1,000 آمریکایی نیست، پول شما $1,100 آمریکایی است. این شکل برعکسش، اگر شما بیت کوین رو بخرین $10,000 آمریکایی یک دانشه و شما نیاز ندارین که یک دانشه بخرین، شما $1,000 سرمایه گذاری کردین و به قیمت 10,000 شما بیت کوین خریدین و قیمت بیت کوین 10% افت میکنه یا پایین میاد. فعلا شما $1,000 آمریکایی ندارین، شما دارین $900 آمریکایی، یعنی هم نقص داره و هم فایده داره. پس چگونه میتونیم ما بیایم نقص نکنیم و فایده بکنیم؟ تمامش داخل ویدیو برای شما میگم گام به گام و تمام از این به تجربه و به تمرین نیاز داره که بسیار ساده براتون میخوایم بگویمش. حالا شاید بگویی که نه دیگه این قماربازی است، چه تو 10,000 میخری قیمتش یک دفعه بالا میره یک دفعه پایین میره و تو نمیفهمی که کدام طرف میره کدام طرف نمیره و یه مثل قمار است. نه خیر، قمار بر بستر شانس و بر بستر احتمالات است. قمار بر بنیاد شانس است ولی ترید بر بنیاد تحلیل و دانش است. یعنی شما باید علمش داشته باشین. حالا برای شما مثال بتون، پیش دکتر قلب میرین و گراف قلب اگر یک دکتر نباشین، آیا میفهمین که قلب مریض صحتمند است یا صحتمند نیست؟ چگونه شما میتونین بفهمین؟ آیا شما میگین که نه به درد نمیخوره گراف دکتر اوسو مندازین، ولی یک دکتر میتونه وقتی میبینه میگه نه قلب شما سالم است یا قلب شما مشکل داره، ولی ما تو نمیفهمیم به خاطر دکتر نیستیم. به همین شکل کسایی که آموزش دیدن و یاد دارن میتونن بفهمن که چارت چی معنا میده، چرا قیمت پایین اومد، چرا قیمت بالا رفت و چی مشکلی وجود داشت. آیا روند خوب است میتونیم بخریم یا خوب است باید بفروشیم؟ عین مثل دکتر. خب حالا بگوی که من پول ما وارد میکنم میرم کریپتو میخرم. صبر، نمیتونی که اتوماتیک وارد بازار بین المللی شوی و بری و بخری از عجایب نفهم دکانا فروخته نمیشه. شما نیاز به وسیله دارین، وسیله که وارد شوین و اونجا خرید و فروش بکنین. وسیله های کجا هسته؟ صرافی های ارز دیجیتال هسته که شما اونجا باید ثبت نام داشته باشین و اونجا باید ترید بکنین. حالا صرافی ها بزنسشون چی هست؟ بزنس از یا کمیشن گرفتن از ما و تو است، مثل صرافی هایی که در سرای شاهزاده ما داریم. شما میخواین از یک ولایت به ولایت دیگه پول روان بکنین، از شما یک کمیشن میگیره. عین شکل اینجا به شکل دیجیتالی وجود داره، از شما به شکل دیجیتالی کمیشن میگیره. و حالا متوجه باشین از این صرافی‌ها صدها دانه هزارها دانه وجود داره. بعضی از این قسم هست که شما پول وارد میکنین ولی هیچ گاهی از اونجا خروج دادن نمیتونین پولای خدا. پس از این خاطر خیلی مطمئن باشین در انتخاب صرافی‌های ارزهای دیجیتال دان، چون ارز دیجیتال مثل پول نقد صاحب نداره. این نوشته نیست که این پول یا این کریپتو یا این بیت کوین مربوط به فلان شخص میشه.
هیچ وجود نداره. نه پلیس به تو کمک میتونه، نه دولت، هیچ کسی اگر دزدی شوه. پس قبل از اینکه بیای ترید بکنی باید بفهمی که تا کجا ترید میکنی و کجا نگهداری میکنی ارزهای دیجیتال تا. صرافی‌های مختلف هستن که شما میتونید از استفاده بکنید. در افغانستان و اروپا یا در آسیا بهترین صرافی برای شما صرافی بایننس است. حالا بسیاری شما شاید در ایران باشین نمیفهمین که در ایران چی کار باید انجام بدین که از صرافی بایننس استفاده بکنید. شما با یک وی پی ان ثابت میتونید با پاسپورت افغانیتون یا تذکره الکترونیکی افغانیتون برین و ثبت نام بکنید و از بایننس استفاده بکنید. ولی کسایی که از ایران هستن و پاسپورت ایرانی دارن اونا نمیتونن به خاطر که تحریم هستن بدبختانه. و به خاطر شروع ما با 3 چیز باز نیاز داریم. آموزش صرافی‌ها نیاز داریم و بعدش از تریدینگ ویو باید استفاده بکنیم و هر دوی زیر یک جای بکنیم، تحلیل بکنیم و ترید انجام بدیم. حالا یک ذره شاید گنگ شی بوی چی میگه ولی اساسا میفهمید که من در مورد چی صحبت میکنم. ویدیو رو اگر جای نفهمیدین پاوز بکنین یا استاپ بکنین، برین پشت سر از دوباره اثر ببینید یا یک کتابچه و قلم پیش خود بگذارین نوت بگیرین چون از این ویدیو دیگه جای پیدا نمیکنین. ما لینک تریدینگ ویو در زیر دیسکریپشن موندیم و اینجا همچنان ما در گوگل میتونین تریدینگ ویو نوشته بکنین و وارد از این سایت شوین. کلیک وقتی کردین به قسم یک شکل وارد میشین. شما اینجا میتونین زبان مورد علاقه خود انتخاب بکنین، هر زبانی که خواسته باشین. البته افغانستان یا افغانی وجود نداره اینجا، یا هم ایرانی وجود نداره زبان، یا فارسی یا دری وجود نداره. زبانهای دیگه مثل آلمانی، فرانسوی و اسپانیایی یا وجود داره. کجا ما نیاز داریم گیت استارت باید بزنیم. وقتی شما گیت استارت بزنین نیاز نیست که شما پولی بابت از این پرداخت بکنین و صفر است. و او کارهایی که میکنن مثلا از اینجا 4 5 6 دادن 4 تا برای شما نشان میده. شما به قسم یک 4 تا فعلا نیاز ندارین و شما به شکل رایگان میتونین ساین اپ بکنین. اینجا با گوگل تون میتونین وارد شوین، اینجا با فیسبوک، با توییتر، یاهو، اپل آیدی و آی ان تون میتونین، لینکدین میتونین که وارد شوین یا هم با ایمیل تون، یا اینکه اگه کدام اکانت دارین ساین ان بکنین. خب میتونین با گوگل راحت‌تر است، آسان‌تر است. کلیک میکنین. بعد از اینکه با گوگل وارد شدین شما یک نام انتخاب کنین، 016 مثلا 786 مثلا یا یک چیز دیگه. اینم قبول میکنین. وقتی شما اینو قبول کنین به یک صفحه میین که ماهیانه میتونین انتخاب بکنین یا هم سالیانه. شما رو میگه که $12 در ماه که در سال اینقدر یورو میشه، اینقدر یورو میشه، اینقدر یورو. اینا رو شما نیاز ندارین. مثلا 8 دانه چارت در یک صفحه باز شوه نیاز ندارین، 4 دانه در یک صفحه باز شوه نیاز ندارین، 2 دانه در یک صفحه باز شوه نیاز ندارین. شما فقط رایگانش نیاز دارین. و اینکه پسان بخیر از ترید پول پیدا کردین حتما باز اینیشه بخیر نیایشه چون نیاز ندارین. اگر کدام 5 6 دانه مانیتور و کامپیوترهای کلان داشتین اوکی و خوب فایده از بازار میگرفتین مشکل نداره. در غیر صورت اصلا نیاز ندارین. خب به این صفحه می باشیم. صفحات مختلف اینجا میبینید شما هر قسمی وجود داره. کمیونیتی ها هست، مارکت ها هست، نیوز هست، بروکر ها هست. درباره دیگه چیزا اگه میخواین دانلود بکنین بر دسکتاپتون اینجا میزنین دسکتاپ یا موبایل اپ موبایلتون دانلود میکنین. تمام کارهایی که اینجا میکنم داخل موبایلم عین شکل انجام داده میشه. مارکت اگر بزنیم ما مارکت کریپتو را کار دارم. متوجه شدین کریپتو مثلا اوورویو اینجا مکمل برای ما دست راست این منطقه سمبولا را نشان میده و این طرف مکمل یک اوورویو در مورد مارکت برای ما نشان میده. اینجا مکمل در مورد کریپتو است، همه چیز در مورد کریپتو است، تمام کوین ها و یا است. ما به این ضرورت داریم که فعلا اینجا پر است. نیاز نداریم به این چیزا. مثلا کسایی که استاک کار میکنن نیاز داره. در غیر صورت ما آموزش کریپتو را فعلا داده هستیم. تمام اینا رو شما پاک میکنین و اینجا استاک هم مثلا پاک میکنیم. تنها کریپتو را میمونیم یا اصلا مکمل پاک میکنیم هیچ چیزی وجود نداره. پس دوباره میایم اثر نوشته میکنیم. یک علامه که میزنیم نوشته میکنیم BTC مخفف بیت کوین است، USDT که بیشترین حجم داره. میایم نوشته است اسپات کریپتو بایننس اد میکنیم. بغل دیدین که اد شد. بعدش میایم نوشته میکنیم ETH USDT اینم اد میکنیم. و اینجا میتونین که رنگش تغییر بدین. یک رنگ سرخ یا آبی مثلا بگذارین. آبی البته باید پیسه بدین. تنها رنگ سرخ هم اوکی است. اینجا رنگ سرخ به خاطر که واچ لیست شوه. من میتونم مثلا LTC رو هم بگذارم ولی را سرخ نمیکنم، فقط سمبولاش هم بگذارم. مثلا داچ کوین رو بگذارم، USDT انتخاب بکنم. مثلا XRP رو میخوایم بندازم، XRP USDT انتخابش میکنم. مثلا میخوایم که یک ارز دیگه باشه مثل شیبا باشه، مثلا از بایننس انتخابش میکنیم. میره مثلا میایم ترامپ کوینشه، ترامپ USDT رو میخوایم بندازم. اینا هست. و از اینجا میخوایم که مثلا واچ لیست XRP داشته باشم و بیت کوین داشته باشم. و این لیست اگر بسیار زیاد باشه یعنی بالا مثلا این علامه که ببینید کلیک میکنین تمام وای که واچ لیست و سرخ کردین در اول برای شما میاد.
یکی از خصوصیاتش سمبولایش هست که نظر به سمبل پایین و بالا نشته میکنه، نظر به تغییراتشون، چینشون، پیسایشون چقدر تا بالا شده و این فیصدیاشون که چند درصد تا بالا شده، کدامش فایده زیاد گرفته و کدامش نقص زیاد کرده. که یک کلیک بکنین اولا کسایی که نقص زیاد کرده، یک کلیک بکنین کسایی که فایده زیاد کرده از بالا و پایین نشان میده. حالا مثلا میخواین که اتریوم یا بیت کوین چارت چه ببینین، وقتی شما بالا یک کلیک بکنین نوشته سی آن چارت، اوکی، با این قسم یک صفحه برای شما باز میشه. برای مرحله اول و در اولا کاملا درست است و هیچ نیازی دیگه برای این ندارین که داشته باشین. رنگا بیارم تغییر ندین تا زمانی که کمک یاد میگیریم و کمک آموزشاتون بلند میره. اینجا ولیوم ما پاک میکنیم، نیاز نداریم یک صفحه پاک صفحه برای شما باشه، بهتر است تا اینکه نفهم صفحه پر باشه. شما میتونید اینجا از علامات استفاده کنین، رسم بکشین. هم قسمی که در استوریا و در ویدیوهای اینستاگرام ما میبینین، مثلا اینجا میتونید که قسم از رسما بکشین، اینجا میتونید که ترند لاینایتون شما بکشین، اینجا میتونین که شما مثلا به این شکل خطوط یا خطها بکشین، ورتیکال یا مثلا هوریزونتال، عکس‌ها و خطا و هر چیزی که بخواین بکشین و کدامای دیر شما واقعا نیاز دارین. من اینا رو براتون بوک مارکش میکنم یا براتون فیورایتش هم میزنم. اولین چیزی که شما نیاز دارین ترند لاین ها باشه، نیاز دارین و هوریزونتال لاین است، از این نیاز دارین. می به صفحه دیگهش اینجا شما یکی نیاز به برش دارین و یک نیاز هم به سرکل مثلا از این بگذارین. از این بس برای شما نشون میده که قیمت مثلا زمانی که بیت کوین 67000 بوده تا ETH قبلیش چقدر فیصد رشد کرده. نوشته از اینجا قیمت 62% رشد کرده. اینقدر 72 بارز است. بارز با معنای از این است که 72 دانه کندل خورده شده، 77 روز بوده، ولیومش هم 2.8 میلیون بوده. او البته کم است اینجا. و اینم از چیزایی که شما نیاز دارین به خاطر یعنی فیوریت کردن. و یک چیز دیگه که یادم نره برای شما اینجا من بوکش بکنم، یکی هست که لانگ و شورت. شما یک پوزیشن لانگ مثلا اینجا میخواین بگیرین، کلیک میکنین، اینجا من استاپ لاستون اینجا میگذارین و تیپیتون رو بالا میگذارین. هر زمانی قیمت به طرف تیپی رفت میبینین کجا رفت، استاپ لاستون نزدیک شده یا با تیپیتون نزدیک شده، از استفاده میکنین. شورت از اینجا مثلا میخواین که قیمت شورت بگیرین، تا کجا تا این منطقه شورت میخواین بگیرین، استاپ لاس خود اینجا میگذارین و متوجه میشین میبینین که بازار چقدر واکنش به او نشان میده یا نمیده. یعنی شورت و لانگش هست. شما از اینجا میتونین رسمایی بکشین یا چیز نوشته کنین، مثلا نوشته میکنین BTC یا هر چیز دیگه، مثلا نوت میخواین نوشته بکنین، اینجا نوشته میکنین. دی بالا اینجا رو ببینین رنگاش هست، میتونین رنگ زیر سرخ بکنین، میتونین رنگش سیاه بکنین. جای مهمش هم همین تایم فریم است که کدام تایم فریم ما و شما باید ترید بکنیم. اولین چیزی که شما نیاز دارین تایم فریم های بلندتر باید باشه، نه تایم فریم های کوچک یا خرد باشه. اولتر از همه میایم شما یکی روزانه را فیورایت میکنیم، یکی هفته‌وار را فیورایت و یکی هم ماهیانه را فیورایت، یعنی میاریم میشه و تایم فریم دلخواه خود میندازیم. اینجا شما 4 ساعته را میبینین، روزانه را میبینین، هفته‌وار و ماهوار. اگر ماهوار بزنیم به چی معنا میده ماهوار؟ یعنی هر کندل یک ماه زمان برده تا ای که ساخته شده، یعنی هر کندل معادل به یک ماه می باشه. اگر بیم هفته وار بسازیم، هر کندل در یک هفته ساخته شده، پس به این مناسبت که کندل ها هفته وار است. دی روزانه، یعنی که هر کندل، یعنی هر کندل که میبینین یک روز بوده، یعنی مارکت یک روز، دو روز، سه روز، چهار روز سبز بوده، یک روز، دو روز، سه روز، چهار روز، پنج روز، شش روز سرخ بوده. باز یک روز، دو روز، سه روز، چهار روز، پنج به این شکل حساب میشه. اگر شما ببین 4 ساعت را بزنین، هر کندل 4 ساعت می باشه. هر کندل که میبینید در ظرف 4 ساعت ساخته شده. هر قدر شما پشت سرتر برین، کندل ها قشنگتر، زیباتر و پر اطمینان‌تر معلوم میشه. چون برای شما همیشه وقت توصیه میکنم که تایم فریم بلند مدت ترید بکنین، چون شما اسپات ترید میکنین و هیچ وقت تایم فریم خرد نبین و ترید نکنین تا زمانی که خوب صحیح آموزش ندین و تا زمانی که خوب صحیح تجربه پیدا نکردین. پس اینجا هفته‌وار و روزانه استفاده میکنیم. روزانه یک قسمی باشه. حالا مثلا ببینین شما یک کندل اینجا وجود داره که ما میخوایم از این علامات فعلا استفاده کنیم. یک کندل یک ماه را ما میخوایم که داخل از این بیارم بشه و این شد یک ماه. یک کندل ما پوشش کردم، دیدین یک کندل پوشش کردم. در یک ماه ما روند ما سعودی بوده. ببین تایم فریم های کوچکتر این که چی وضعیت بوده. اینجا تایم فریم هفته‌وار بکنیم، ببینید اینجا شروع میشه. یک کندل سرخ بوده و 4 کندل سعودی سبز بوده. کندل ها سبز به معنای روند بالا یا روند سعودی می باشه و سرخ هم روند نزولی یا پایین یا بیریش یعنی خرسی می باشه. روند سبز ما بولش میگیم و با نماد گاو نشان داده می شود. اگر مثال بتون براتون تا یک شکل می باشه. نماد گاو با معنای کندلای سبز می باشه و نماد خرس یا امی خرسه که اینجا صدا میکنه، خرس بازار نزولی نشان میده و گاو بازار سعودی نشان میده. کندلای سرخ مربوط به خرسا میشه و کندلای سبز مربوط به گاویا میشه.
و از همین خاطر بعض اوقات میگن بازار گاوی شده، بازار خرسی شده. دلیلش همین است. ما هفته‌وار هم دیدیم به یاد بود. بیاین روزانه رو ببینیم. روزانه کم پشت سر میریم، آها اینجا قضیه قشنگتر شد. از اینجا شروع شد. از ما زمانی که تا این فرم یک ماه ما فقط یک کندل سعودی بلند میبینیم، هیچ کندل نزولی نمیبینیم. ولی ما وقت روزانه میایم مجموعه از کندل‌هاست. تقریبا 30 دانه کندل اینجا هست. تقریبا نه که فکس 30 دانه کندل وجود داره و هر کندل هم یک روز وقت زمان برده تا اینکه جور شده. پس به این مناسبت که در روند سعودی ما در ماهانه سعودی بودیم، در روند روزانه هم سعودی هستیم، ولی اینجا تعداد کندلا زیاد است ولی روند بازم سعودی است. پس ما 4 ساعته میکنیم، اما روند در 4 ساعته ما میبینیم. از مجموعه یک ماه کندل مجموعاً از 4 ساعته کندلا ساخته شده. ببینید که چی حال است. روند بالا پایین رفته، بالا رفته، پایین رفته، بالا رفته، پایین رفته، بالا رفته، رنج شده، پایک زده، کانال برای خود جور کرده، پس دوباره به این نان بالا رفته. از این خاطر ما اگر شما رو ببینین میترسین مکمل. یا مثلا ما بریم 5 دقیقه 5 دقیقه ذره سخت است، طرف لیمیت داره نمیتونیم ببینیم. حالا مثلا اینجا رو ببینین، این منطقه اگر روزانه ببینین یک کندل معلوم میشه، ولی 5 دقیقه بکنین به این وضعیت است. شما سردرگم میشین تا اینکه تجربه پیدا کنید. پس از اون خاطر ما تا این فریم هفته‌وار و روزانه میباشیم و همینجا ترید خود انجام میدیم. و اینجا هم اندیکاتور است که رنگای اندیکاتورها رو میتونین تغییر بدین، یعنی شکلایش نظر به ولیوم میتونین این کار انجام بدین. لوتی پولی باشه مثلا میتونین مثلا از یک قسم کندل استفاده بکنین، میتونین از یک قسم کندل استفاده بکنین. هر قسمی که برای شما راحت تر باشه. به قسم من همیشه وقت از کندلای همیشگی استفاده میکنم، نرمال استفاده میکنم. و اینجا اندیکاتور است. مثلا یکی بهترین اندیکاتور ایمی باشه، دبل یا تریپل ایمی باشه که برای شما نشان میده که چی چیز باشه. بازم پیشنهاد براتون نمیکنه. مثلا اینجا میتونید 21 بگذارین. هر وقتی که قیمت بالاتر از یعنی تا این فریم 4 ساعته که شما ببینین، قیمت زمانی که بالای از این اندیکاتور آمد روند سعودی است و زمانی که پایین شد روند نزولی میشه. اینجا مثلا روند سعودی بوده، بالای خط بوده، وقتی که پایین میشه شروع میکنه روند نزولی. هر قدر چسبیده تر باشه به اندازه بهتر از 21 مثلا یا 31 استفاده میتونیم کرده، مطمئن تر میباشه ذره. و به این شکل میتونید از استفاده بکنین. پیشنهاد نمیکنم 100%، ولی میتونه که برای شما سوده باشه در صورتی که هیچ چیز نمیفهمین و برای بلند مدت کار میته. مثلا تا این فریم روزانه اگر شما بکنین برای شما این کار میته. ولی روند داشت مثلا اینجا روند بالا رفته، بالا رفته، بالا رفته تا کجا، تا که اینجا پایین شده. مثلا قیمت های 98000 100000 برای شما میفته که میتونین که بفروشینش به خاطر قیمت میتونه که اصلاح بکنه. و در روی صفحه هر چیزی که نوشته کنید مثلا BTC نوشته کنید اتوماتیک، مثلا BTC USDT اتوماتیک میای براتون که این مثلا تو داری میگه این در صرافی بایبت هست، صرافی OKX هست، کوکوین هست، میکسی هست. یعنی امی بیت کوین با USDT داخل صرافی بایننس نه، بایبت هست، OKX هست، کوکوین. خب حالا شما فهمیدین در مورد ازی که چه قسم استفاده بکنین از تریدینگ ویو و موارد خاصی که شما نیاز داشتین ما برای شما گفتم. شما میین صرافی باید جور کن. زیر این ویدیو که وقتی بین این لینک صرافی بایننس هست و این QR کدش هست، میتونین از روی QR کد برین ثبت نام بکنین، کلیک میکنین شما رو داخل از این قسم یک صفحه میاره. خب حالا چه قسم ثبت نام داخل تلفن عین شکل است. شما پایین دسکریپشن میرین کلیک میکنین، شما میتونین با ایمیل یا نمبر تلفنتون بدون کد کشورتون وارد شوین، یعنی مثبت 93 نوشته نکنین. اگر در افغانستان یا در آلمان هستین حتما قبول باید بکنین. چون که در پایین نوشته باشه که با گوگل، با اپل یا تلگرام، با این سه شبکه هم میتونین که شما ثبت نامتون بکنید. حالا مثلا ما با گوگل ثبت نام میکنم، با جیمیل مثلا این تک صفحه باز شد، کانتینیو میکنیم، نیو پسورد میاد برای شما. مثلا ما ریست کردیم ولی پسورد باید این قسم باشه، مثلا احمد نوشته میکنین 786 مثلا این قبول میکنین. یعنی نامتون یا هر چیز دیگه خیلی ساده نوشته نکنین، یک چیز نوشته بکنین که مثلا یادتون نره و همچنان ساده نباشه. و کانفرم ایمیل تنمو احمد 786 نوشته میکنیم، عین شکل روان میکنیم. نوشته است اینجا که از 8 تا 120 چرکتر یا دانه باید باشه، یک دونه نمبر حداقل باشه و یک دونه حرف بزرگ داشته باشه. یعنی احمد تا اگه قسم نوشته بکنین احمد کلش خورد ببین قبول نمیکنه. بعد احمد یا نامتون یا هر چیزی که هست یک دانش حداقل بزرگ باشه. کانفرم میکنین، شما لوگین میکنین، با همین سادگی شما وارد شدین. اینجا وریفیکیشن فیلد است، به خاطر من یک ویدیو دیگه هم جور کرده بودم. شما چه قسم اعراض هویت دیگه بالا عکسک است و اولا در روی صفحه می باشه یا ویو دیتیل میکنین چرا قبول نکرده وریفیکیشن شما را یا دلیل چی بوده. هم ایمیل براتون نوشته میکنه، هم اینجا نوشته میکنه verification seems to be incompleted، یعنی شما کامپلیت یا انجامش نداده بودید. من پس دوباره start from beginning میزنم، ریستارتش میکنم. مثلا ما رزیدنسی ما از آلمان است، مثلا شما از افغانستان هستین، افغانستان انتخاب میکنین، کانتینیو میکنین. نشنالیتی شما بازم افغان میباشه. فرست نمیتون مثلا گفتم احمد میباشه، میدل نمیتون هر چیز نیست مثلا باور چیز نوشته میکنین
تاریخ تولدتون حتما باید 18 ساله باشین. مثلا 2000 نوشته میکنین، ماهتون هم اینی است، اینی مثلا تاریخ تولدتون است، حالا هر چیزی که شما همون قسم. آدرستون مثلا مثال میتونم خیرخانه، مثلا نوشته خیرخانه 1 کابل افغانستان، پستال کد مثلا 1001 قسم یک چیز نوشته میکنین که قبول بکنه و کانتینیو میکنین. اوکی داکومنت، فعلا شما پاسپورتتون میتونین لایسنس افغانستان نمیشناسه ولی نمیفهم چون نوشته کرده و گورنمنت آیدی تذکره افغانیتون اینجا میتونین که آپلود بکنین، عکسش بگیرین. یا پاسپورت، من پاسپورت انتخاب میکنم، کانتینیو میکنین. وریفیکیشن شما take a picture، continue. take a picture with phone یا آپلود ا فوتو. آپلود اگه بزنین کانتینیو بگوین، شما میتونین آپلود بکنین اما اسکن پاسپورت خود. در غیر صورت میتونین تیک ا پیکچر رایت ناو اگه بکنین، یک سلفی میخوای بگیره و این کارا رو میکنه. میره با تلفنتون اسکن میکنین و با تلفنتون اسکن هم از چهرهتون عکس میگیره و هم از خود پاسپورت عکس میگیرین و آپلود میکنین. بعد از این خلاص براتون وریفیکیشن میکنه و میتونین که برین کریپتو وارد بکنین و ترید بکنین. کریپتو رو چه قسم وارد میکنین؟ شما از صرافی‌های محلیتون این کار انجام دادن میتونین. از صرافی محلی منظور میاد سرای شاهزاده یا کسایی که ارزهای دیجیتال سودا میکنن، میرین از پیشون $100 میتین و $100 از پیشش ارز دیجیتال میگیرین. اگر از بایننس استفاده کنین شما نیاز فقط در صفحه داشبورد یا در روی اسکرین موبایلتون میرین، بالانش از یو آی دی در وقت بخش ستینگانش هست. یو آی دی خود کپی میکنین، برای نفر میگین یا نوشته میکنه، به می یو آی دی تون بدون کدام فیس برای شما کریپتو روان میکنه و بسیار ساده هم است. و بعد از اینکه وریفای البته اینجا انجام دادین، وریفای ناو، شما میتونین کار انجام بدین و وریفای تون که خلاص شد بعد از اون پول وارد میتونین کنه، پول میتونین وارد بکنین و تمام میشه. فعلا از بایننس 256 میلیون نفر استفاده کرد و هر دقیقه و ثانیه میبینین که بالاتر و بالاتر شده رایسته. و این طریقه بود که شما چه قسم میتونین از بایننس استفاده بکنین در افغانستان و چه قسم راز یاد بکنین که خیلی هم ساده است. ولی اگر شما در آلمان یا کشورهای اروپایی دیگه باشین، ممکن است برای شما زنگ بزنه و بگه که آیدی کارت به من نشون بده، تاریخ تولدت بگو، در کجا زندگی میکنین، نمبر تلفن بگو، اینا بگو، همون انفورمیشن یا معلومات شخصی خود براشون میتین. دیگه هیچ کدام مشکلی نداره. من فعلا آیدی خود باز میکنم که برای کسانی شما میتونم برای شما که چه قسم شما میتونین که کارت بانکیتون برین کریپتو بخرین. خب صفحه بایننس کسایی که در اروپا چه قسم میتونین خرید؟ صفحه اصلی داشبورد که وقتی شما آمدین دی بالا نوشته است بای کریپتو، باید کلیک میکنین. میتونین با توسط کارت بانکیتون بخرین، ماسترکارد هم بخرین، میتونین بخرین اینجا. سیپا کسایی در اروپا است، سیف مود از فکر کنم، ویزا، ماسترکارد و گوگل پی میتونین شما بخرین. اول بای میذارین، شما با یورو میخرین. شما نمیفهم چقدر USDT میخواین، شما میخواین مثلا 50 یورو، میتونین مثلا 50 یورو روان 50 یورو رو کلیک میکنین، برای شما نوشته میشه که 50.09 USDT برای شما بانک ترانسفر میخواین بکنین، یا اینکه با ریولوت میخرین، یا اینکه با مثلا ویو مور میزنین، با ویزا کارت یا ماستر کارت کلیک میکنین. اوکی اد نیو کارت. شما کارتتون اینجا نوشته کنین، حتما باید کارت بانکیتون مثل نام خودتون داخل بایننس باشه. کارت نمبر نوشته میکنین، تاریخ ویش اکسپایر CVV یا CVC باید باشه. اینجا آدرستون کدام آدرس است، پستال کدتون و شهرتون و کشورتون نوشته میکنین، تمام میرین میخرین. یا اینکه اگه پول زیاد را میخرین با بانکتون هم میتونین، شما ویزا کارت ماستر کارت ندارین، با بانک ترانسفر کلیک میکنین، کانفرم میکنین، با USDC را میزنین، برای شما به این شکل یک صفحه دیگه باز میشه. این داخل تلفن هم عین شکل است، در بخش والت میرین و با کریپتو میخرین، هیچ مشکل نداره. به نام بانکتون باید یکی باشه و همه چیز مشکل باشه به این شکل میاد. ولی شما وقتی که اول میخواین وارد شوین، از شما یک وریفیکیشن دیگه هم میخواد که میگه که مثلا پول از کجا برای شما اومده، چون قانون اروپا هست. شما میگین که اینی کار است و اینی کارم میکنم و از پیمود یا سیف مود که است از او استفاده نکنین، فقط بانک سیپا ترانسفر بکنین، تمام کی بهترینش است. بعدش برای شما این صفحه که باز شد، اینی ایبانا کپی میکنین، میرین در بانکتون نوشته میکنین، اینجا ببینید کلش آمد و اینی ریسیور نیم، نام از ایره به جای ایبان این نوشته میکنین، به کسی که نام روان میکنین این نوشته میکنین و این رفرنس این کد که از رفرنس کد در جای مثلا میم یا یک نفر که روان میکنین نوشته میکنین کی بر قرض روان شد، تحفه روان شد یا هر چیزی که روان شد، یک نوشته میکنین. این نوشته رو اینجا پیست میکنین، روانش میکنین. چقدر روان میکنین؟ اینجا گفته که 50 یورو شما روان میکنین، یک USDC برابر به این رقم میشه که مکملش 50.89 میشه و 1 یورو شما فیس میگیره. تا 1 میلیون هر چقدر که میخواین روان میکنین 1 یورو شما فقط فیس میگیره و به این شکل روان میکنین. اگر مشخصات دیگه زیرم کار داشتین اینجا نوشته است، میدونین که از انتخاب بکنین و زمانی که پول شما به حساب بایننس نشست، همون دفعه برای شما پول آزاد میکنه. عین شکل برعکس میتونین کارا بکنین. ویدرا فیات میذارین، شما به این شکل میین اینجا مثلا من یورو رو انتخاب، بانک ترانسفر سیپا رو میذارم، پاورد بای پی مونده مثلا است، این انتخاب نمیکنین. فعلا بسته شده، نمیفهم چرا. با تلفن من چک کنم. فعلا که بانک بسته است، گفته که از این نمیتونن استفاده بکنن. بانک
البته کدام مشکل پیدا شده شاید پس حل بکنه، ولی ترجیح میتونید بانک ترانسفر سیپا رو انتخاب بکنین به جای ازی که چون این یه ذره فیس زیاد میخوره، یا اینکه اینستنت بانک پیمنت میزنین، کلیک میکنین، شما داخل بانکتون کانکت میشین، اتوماتیک روان میکنه. مثلا میخوایم 79 پر ما روان بکنم، 79 پر اگر روان میکنم 0.50 یورو از ما کمیشن میگیره و میره به کارت ما روان میکنه، به کارت بانکی ما. میتونم چنج اکانت بکنم، لینک اکانت میکنم، کلیک میکنم به این صفحه می هر کشوری که هستین ما انتخاب میکنین، کشورتون جرمنی مثلا اشپارکس هست، اینجا الاو میکنین و اینجا نامتون و آنلاین بانکینگ پنتون میزنین و اینجا وقتی کانکت کردین شما اتوماتیک میتونین که برین و کانکت بکنین و پول برای شما روان. تا کانکت نکنین کار انجام نمیشه. مثلا فرض کنین که شما 79.35 یورو را میخواستین روان کنین، فیس بسیار کم میگیره که بهتر است نسبت به دیگرایش. حالا مثلا فرض کنید شما میخواین که 5000 روان بکنین، میخواد پیسه نداری، شما میتونید از 1 تا 500,000 یورو روان بکنین و هیچ کدام مشکل هم نداره. مثلا 79.75 یورو 0.50 سنت شما کمیسیون میگیره و دیپوزیت فیات اما قسم شما پول روان میکنین، فیات یورو روان میکنین، بانک بازم یا ویزا کارت یا، ولی شما میتونین فعلا بخرین با سیپا و بانک ترانسفر از اشپارکاسه یا هر بانک دیگه که دارین، میتونین به آدرسی که نو براتون اول گفتم دو آدرس روان میکنین، یا اینکه از ماسترکارد 2% فیس بتین، یا اینکه از پی بای بانک اپ خصمی استفاده کنین. خیلی هم عالی است. این بود طریقه ازی که استفاده بکنین پول ارسال بکنین و پول خارج بکنین از صرافی بایننستون. چقدر ساده بود، در ظرف 1 ثانیه 2 ثانیه کار انجام میشه. تلفن‌هایتون هم عین شکل همین کار انجام داده میتونین، هیچ مشکلی هم نداره. ولی پیش از این نیاز به صرافی بایننس دارین، لینکش اند پایین گفتم QR کدش اینجاست، میتونین که برین ثبت نام بکنین و این سفر براتون آغاز بکنین. هر قدری که زیادتر این ویدیو رو میبینین به مو اندازه معلومات شما بیشتر میشه و همون قدر برای شما جالبتر میشه. پس از شما میخوایم که خسته نشین، فقط یک ویدیو است، بعد از این ویدیو شما مکمل در مورد تریدینگ یاد میگیرین و میتونین که اولین تریدتون بعد از این ویدیو آغاز بکنین. خب حالا میریم داخل صرافی بایننس چگونه کار بکنیم و چگونه ارزهای خود بریم در فیوچرز یا در اسپات ببریم و همچنان در مورد کندلا هم برای شما خود صحبت کردم که چگونه از کندلا استفاده بکنین و همچنان برای شما میگم که چگونه یک استراتژی بسازین برای خود که سیو هم باشه و همچنان عاید داشته باشین. به این شکل یک صفحه می باشه، دست چپ اوورویو است، یعنی اوورویو تمام والیت های شما که داخل بایننس هست نشان میده، یعنی چقدر کریپتو دارین، پایینش چقدر کریپتو دارین، اکانت وقتی بزنین نشون میکنه که چقدر اسپات دارین، چقدر ان دارین، چقدر فیوچرز دارین و چقدر هم در فاوندینگ دارین. خب در بالا اوورویو گفتم که این کارا میکنه. اسپات چی است؟ اسپات جایی است که شما با پول اصلی خود، یعنی با 100 دلار که دارین، با 100 دلار میتونین ترید بکنین. برای شما نه کس قرضه میده و هم نه شما قرضه استفاده میکنین. 100 دلار 100 دلار هم میخرین، 50 دلار 50 دلار هم میخرین. اصلا نه پول زیاد میشه و نه پولتون کم میشه. و در پولیش از ارن است. ارن شما میتونین ارزهای دیجیتال تونه میتونین که اینجا بگذارین، مثلا BNB هولد بکنین، مثلا دیا یا مثلا بیت کوین، مثلا تیتر، هر ارزی که شما هولد میکنین سالانه برای شما یک فایده یا یک سودی برای شما میده. که آیا این کلش مکمل به درخواست شما است، اگر بخواین این کار میشه، اگر نخواین اصلا کسی برای شما زور نداره. پس این هم فهمیدیم. میرین در بخش فیوچرز. فیوچرز جایی که شما میتونین از صرافی قرض بگیرین و پولتون چند برابر بکنین. مثلا شما میخواین که با 100 دلار ترید نکنین و به جایش با 1000 دلار آمریکایی ترید بکنین و شما 1000 دلار آمریکایی ندارین، پس صرافی برای شما قرض میده نسبت به پولی که شما برایش اونجا میگذارین یا با اعتبار امو پول برای شما قرض میده. مثلا شما 100 دلار آمریکایی دارین، با 1000 دلار میخواین که ترید بکنین. 100 دلار از ضرب 10 میسازین که اینجا فیوچر است، براتون نشانش میتونم بعدن. اول میخوام تشریح بکنم، همچنان در این ویدیو براتون زیادتر گفتم، ویدیو در بالا است، اگر خواستین زیادتر در موردش بخونین بهتر. یعنی که صرافی میگه که 100 دلار اگر تو میمونی ضرب 10 میکنی، من براتون 900 دلار دیگه قرض میدم، ولی با یک شرط. اگر همین 1000 دلار که تو ترید باز میکنی رفت نقص کرد و نقصش بالاتر از 100 دلار شد، من مکمل پول تو رو صفر میکنم و پوزیشن تو رو بسته میکنم، به خاطر که تو یک تریدر موفق نبودی و این ترید تو رفت با نقص. و از این خاطر من پول خودم نمیخوام که ریسک بکنم. صرافی میگه و 900 دلار خودم میگیره، پوزیشن رو بسته میکنه و تو لیکوید میشی. لیکوید به معنای ازی است که تو مکمل صفر شدی، دیگه پول ندارید اونجا. ولی اسپات، یعنی اسپات شما اگر یک چیز میخرین قیمت پایین میاد، شما نقص نمیکنین تا زمانی که نفروشین. هر زمان قیمت پس بالا رفت یا به اون قیمتی که خریده بودین رفت، شما
پس دوباره میتونین بفروشین و هیچ زیان نمیکنین، فقط باید صبر بکنین. ولی فیوچرز زیانش اینمی است که اگر اشتباه رفتین، مثلا شما لانگ گرفتین، میخواین از نقطه A تا نقطه B لانگ بگیرین و لانگ نمیشه و بازار میره شورت میشه و هر زمانی که 10% ارز پایین بیاد و تو لورج 10 گرفته بودی، مکمل پولت را صفر میکنه. شما میتونین داخل از لورج 1 و 2 شروع تا 250 نظر به صرافی ها فرق میکنه، میتونین که انجام بدین. مثلا داخل صرافی بایننس بانک ببینیم در پایین فیوچرز میدیم نوشته است ما دو نوع داریم، USDC داریم که M است، یعنی شما با USDC یا USDT میتونین ترید بکنید و در پایش کوین M است، یعنی کوین با کوین شما میتونین که ترید بکنید. کوین وقتی بزنین شما یک کوین به مقابل دیگه کوین تریدش میکنید و USD همون استیبل کوین در مورد دیگه ارز است. در پایین asset نوشته است یا اینکه در بالا نوشته در بغل ترید نوشته است. ترید کلیک میکنیم و برای ما یک صفحه باز میشه. ببینید ما 32.57 USDT دارم و اینجا بیت کوین است. نظر به تحلیلی که من میکنم، مثلا بیت کوین از این نقطه میره بالا تا 98328 باز دوباره بالا میره و من چی میکنم؟ من اینجا بای میزنم، دست چپ ایزولیت برای شما ایزولیت همیشه وقت پیشنهاد میکنم. ایزولیت چی است؟ ایزولیت وقتی شما $100 بگذارین، اگه پوزیشن شما از $100 زیاد میخواست بره نقص زیاد بکنه، همون دقیقه بسته میکنه و لیکوید میکنه، ولی کراس کار نمیکنه. از پایچهای دیگه که داخل فیوچرز مانند از اون استفاده میکنه. 150% در نقص، 160%، 200%، 500% در نقص میرین که هیچ وقت برای کسی که نگاه است استفاده نکنه. پس اینجا ایزولیت میباشه، پولی ایزولیتش از 125، یعنی فعلا پول ما ضرب 125 برابرش هستم. ببینید من 37.80 دارم، من میتونم ضرب x 125 اگر بسازم به اون اندازه میشه. اگر بیم ضرب 100 بسازم میشه، ببینید قیمت 4400 به 3693 تبدیل شد. اگر من بخوایم میره ضرب 10 بکنم دیگه هم پوینتر میاد. مثلا اینجا ضرب 10 ساختم، شما از بالا پولی ایزولیت نوشته ضرب 10. حالا 37.80 برای من میشه $291 مکسیمم میتونم که اینجا پوزیشن هم راش باز بکنم و اگر بخوایم که ضریبش بلندتر بسازم میتونم که 125 بکنم و بعدش من با $4665.6 آمریکایی میتونم ترید بکنم. ولی اینجا اگر پوزیشنی که ما بای گرفتیم به طرف شورت بره یا سل شوه، ما بعد رقمم نقص میکنم و اگر ما لیوریج 100 بگیریم ارز فقط 1% پایین به ما لیکوید میشیم. این خیلی متوجه باشین، از خاطر ویدیوی فیوچر زیادتر ببینید که درباره زیادتر بخواید. و میخواین که شما مثلا حالا فرض کنید این بای فهمیدین که چه قسم بای میشه، ولی مثلا در آلمان کار نمیته فیوچرز، بند از فیوچرز مثلا میتونم که بای لانگ بگیرم، مثلا کانفرمش بکنم. اینجا میگه که اجازه نیست، داخل آلمان اجازه نیست که شما فیوچرز باز بکنین. ولی شما اگر میخواین که داخل آلمان و اروپایی و کشورهای اروپایی فیوچرز باز بکنین، صرافی میکسی و صرافی کیسکس در پایین است لینکاش، با اونا میتونین که کار انجام بدین. ولی بایننس این خدمات برای شما نمیده اگر در اروپا و امریکا هستین. اگر در افغانستان هستین، افغانستان برای شما یا امو فیوچرز باز میشه. بعضی اوقات بعضی مشکلات برای ما روان کردن که زمانی که ما برای اولین بار میخوایم فیوچرز باز بکنیم، از ما رفرال کد میخواد، بدون رفرال کد باز نمیشه. شما میتونید 016 نوشته بکنین براتون باز میشه. و بعدش یک بود لانگ. ما میایم دوباره میبینم تحلیل میکنم که بازار شورت میشه اینجا و ما میخوایم که شورت بگیریم. اوکی، پس میایم اینجا با ما اندازه که در بالا لیوریجم 125 است، مثلا میخوایم 100 بگیرم و بیایم اینجا بای لانگ نزنم و سل شورت بزنم. وقتی سل شورت بزنم اتوماتیک اون موقع پیسه را برای ما سل شورت میکنه و هر چقدر پایین بره بازار با ما اندازه ما فایده میکنیم. و این بود فیوچرز. حالا شاید برای شما سوال خلق شود که ما چگونه فایده میکنیم از سل شورت. سل شورت چه قسم هست که شما ارز صرافی را میفروشین و در مقابلش هر زمانی که ارز پایین رفت پس دوباره مقدار ارز صرافی را میخرین و باقی مانده که چقدر میمونه از شما میشه. مثلا تلفن آیفون 16 پرو مکس است، قیمت از حال حاضر $1500 آمریکایی است. مثلا این اگر شما بخواین که این 16 پرو مکس یک سال بعد بخرین، قیمتش $1000 آمریکایی میشه، یعنی هر سال $300-400 پایین می قیمت تلفن، به خاطر که تلفن 17 میبره، 17 پرو مکس میبره. درست؟ پس یک دوست شما میاد برای شما یک دونه آیفون 16 نو با کارتنش برای شما میته، برای شما میگه که من یک سال بعد همین تلفن نو خدا میخوام از پیشت بگیرم. همین تلفنی که دادیم، همین تلفن 16 پرو مکس 256 جی بی را میخوام از پیش تو بگیرم. تو چی میکنی؟ اینو میری امروز سودا میکنی با $1500 آمریکایی و یک سال بعد زمانی که دوستت میاد پس دوباره میری یک دونه آیفون 16 پرو مکس 256 جی بی را دوباره میخری و دوستت میدی و زمانی که یک سال بعد توی آیفون میخری
قیمتش نیست دیگه 1500، قیمتش هست $1000. پس $500 در جیب تو ما و تلفن هم پس دوباره با دوست دادی. عین شکل سیل شورت همین قسم کار میکنه. یعنی که شما یک چیز سودا میکنین به امید از اینکه برین با او را در ارزان‌تر پس دوباره بخرین. حالا فرض کن اگر شما تلفن 1500 سودا میکنین و یک سال بعد قیمت تلفن میره $2000 آمریکایی میشه، شما مجبور هستین $500 دیگه برایش بگذارین و برین تلفن با دوستان بخرین و این هم شد ریسک ازی. پس این فرق بین شورت و لانگ است. و اینجا در بغل پوزیشن نوشته است، پوزیشن های شما نشان میده. اگر شما اینجا پوزیشن داشته باشین اوردرایی که دارین اینجا نشان میده. در بالا نوشته است لیمیت، نوشته است وقتی لیمیت بزنین شما یک قیمت میتین. مثلا می پرایس ازی که 97000 فیکس شد، برای من مثلا 50 USDT را برو بخر با لیوریج 120 با لیوریج 100 مثلا. وقتی بای بزنین بر شما لیمیت اوردر میمونه. هر زمانی قیمت 97182 رو به پایین آمد و 97000 فیکس شد، برای شما پوزیشن لانگ باز میگه. شما لانگ بگیرین. اگر شما سل شورت بزنین به اون قیمت که رسید برای شما سل شورت میگیره. و همچنان پیشنهاد میکنم برای شما که در مارکت بگذارین که به مو ثانیه و به مو دقیقه برای شما فیل بکنه، یا اینکه همون ثانیه که شما میخواین یا بای یا لانگ بکنین. اگر میخواین که دمو قیمت حال حاضر میکار شوه شما از مارکت استفاده بکنین. و استاپ لیمیت هست که شما استاپ تون میگذارین. مثلا قیمت بالا میره استاپ تون من بالا میگذارین که به درسای پیشرفته‌تر ضرورت داره. نمیشه که در یک ویدیوی 2 ساعته من کلش تشریح بکنم و اینا رو شما نیاز ندارین. فقط چیزای مهم اساسی که اولیه نیاز داشتین و برای شما همینجا گفتم. و در پایینش از پرایس مارکت فعلا تو فقط نوشته میکنین 50 یا با یا لانگ میکنید، همون ثانیه بر تا بالا میخریشه. هیچ مشکل هم نداره، یا میخوای بفروشی یا اینکه میخوای بخریشه. پس این شد استفاده از فیوچرز. از اسپات چگونه است؟ اول البته باید در اسپات میامدیم برای شما این کارا میکردم، ولی فعلا داخل فیوچرز اول رفتیم، مشکل نیست. بعدش فیوچرز اگر میخواین پولای خود بکشین شما کلیک میکنید بالا 37.80 اگر USDT نوشته است رو کلیک میکنید در بالایش دو تا تیرک زدگی است و بعدش من از بالا نوشته from USDSM futures to spot من چند 37.80 دارم ترانسفرش میکنم. این پول به خاطر شما ترانسفر کرده بودم و بعدش میام داخل اسپات خود میام. زمانی که داخل اسپات بیام خب ما فعلا داخل اسپات خود 37.99 دارم. من میخوایم که برم یک ارز بخرم. اولا استراتژی در لابلای ویدیو برای شما خواهم گفت، ولی در اول شما خواهش میکنم که فقط یاد بگیرین چگونه خرید فروش میشه. هیچ ارز را نخرید زود کده. بعدش من میخوایم که بیت کوین بخرم. بیت کوین وقتی داخلش کلیک بکنم نوشته است BTC USDC. این بسیار یک نقطه باریک داره، اگر بفهمی هیچ وقت اشتباه نمیکنی. BTC USDC، BTC USDT، BTC FDUSD. اگر من برم بالا BTC FDUSD من نمیتونم بخرم. چرا؟ به خاطر که من USDT دارم یا هم USDC دارم. اگر من بیام بالای BTC USDC کلیک بکنم ببینید من 7.68 USDC دارم. من اینجا مارکت انتخاب میکنم، مکمل بای BTC، مکمل برای من بیت کوین خرید. اینجا اگر ببینین تا این فرما بیارم مثلا من 1 دقیقه بسازم ببینیم من خریدم بیت کوین و زمان قیمتی خریدم قیمت بیت کوین بالا رفته است، یعنی من فایده هستم فعلا. بعدش دوباره فعلا من USDC ندارم، ولی چی شد USDT که 37.80 بود. اوکی بیاین پس دوباره داخل استا یا مثلا میخواین بیت کوین بخرید. نوشته است BTC USDC ما با USDC تریدش کردیم و فعلا USDT را باید کلیک بکنیم. آفرین، به خاطر که USDT داریم ما کلیک میکنیم با این 37.99 USDT داریم. فعلا ما میتونیم که را بخریم یا اینکه بفروشیمش. و این بود ترک ازی. ما استیبل کوین های مختلف داریم. USDT که بزرگترینشون است، USDC که دومینشون است و FDUSD که سومی و چهارمی یا همونطور رتبه می باشد. USDT همیشه وقت معادل به $1 است و همچنین USDC همیشه وقت معادل به $1 آمریکایی است. یعنی هر دوش فرق نمیکنه، هر دو قیمت ها تقریبا یکی می باشه، بسیار تفاوت کمی داره. و اگر لیمیت که من قبلا برای شما گفتم اگر میگذاشتین فعلا 96,980 است، برای شما وقت یا لانگ یا شورت گرفته بود چون شما لیمیت مانده بودین. منظور لیمیتی است. پس من BTC USDT را کلیک میکنم. اینجا مارکت است، مکمل ما میخوایم بالا ما میخوایم که از $37 ما میخوایم که $9 ما بخرم بیت کوین دیگهش نباشه. بای BTC $9 ما بیت کوین خریدم. اینجا اگر ببینین تا این فریم 1 دقیقه ما دوباره با BTC USDT بیت کوین خریدم و $9 خریدم. حالا میگم نه من باید کل پول بخرم. پس دوباره با اون صفحه میام و مکمل از پایین کش میکنم رو دست راست 100% پول ما BTC
USDT مکمل ما خریدم. اگر تایم فریم بریم کوچکتر بکنیم، بالا نشته است تایم 15 دقیقه است، یک ساعت است، 4 ساعت است و یک دی به معنای یک روز است. اگر من بریم میره یک ثانیه بکنم، ببینید یک ثانیه که اونجا ما خریدم یک قیمت و یک ثانیه که اینجا خریدم قیمت از اینجا بالا رفت و پس دوباره پایین آمده رایسته و این یک ثانیه است. من شما را همیشه وقت میگم که از یک ثانیه استفاده نکنین، ولی 4 ساعته براتون به نظرم بهتر است که قیمت های 4 ساعته را شما ببینین کجا خریدین، یا اینکه 15 دقیقه ببینین که در کدام منطقه شما خرید زدین بیت کوین. و این بود فرق بین USDT و USDC که میتونین همین قسم شما برین بخرید. اگر در اروپا شما از بایننس برین کریپتو بخرین، برای شما USDC سودا میکنه، چون داخل اروپا اجازه نیست که از USDT استفاده شه و از USDC استفاده میشه، و در افغانستان یا میتونین که از USDT استفاده بکنین. هر کدامش که برای شما راحت و خوبتر است از استفاده بکنین. پس این شد از خرید با بیت کوین یا هر ارز دیگه که شما بخواین میتونین بخرید. حالا مثلا من میخوام بیت کوین ما پس سودا بکنم، شما میتونین با 3 استیبل کوین سودا بکنید. من میخوام مثلا دوباره با USDT سودا کنم. کلیک میکنم بالا USDT، اینجا در بالا نوشته است سل و بای نوشته است. من وقت سل بزنم، حالا فعلا اماونت نوشته است پرایس مارکت، یعنی قیمت حال حاضر که 96.944 شده است. مارکت اماونت چقدر بیت کوین میخوایم سودا بکنیم. من میگم ما بیت کوین نمیخوایم حسابش بکنم، میخوایم $30 سودا کنم. اینجا میام در بغل بالای BTC کلیک میکنم و USDT رو انتخاب میکنم. نوشته میکنم ما میخوایم که $20 از بیت کوین خود اینجا سودا بکنم، $20 سودا بکنم و سل BTC میزنم. ولی وقتی که بیام داخل چارت ببینید ما 1 دقیقه اینجا خریدم و اونجا پس دوباره بیت کوین ما سودا کردم. ما فعلا اگر داخل USDT بریم، ما دیگه دارم $19.56 دارم. 1% هم بایننس گرفت به خاطر کمیشن خود که کل صرافی‌های کار میکنه. از خاطر میگم که از لینک که در پایین ماندیم استفاده بکنین، 30% شما کمتر کمیشن میگیره. ولی ببینید از $20 تقریبا 40 سنت کمیشن گرفت. یعنی حالا اگه 1900 باشه چقدر میگیره، 10000 باشه چقدر میگیره و 1 لک باشه چقدر میگیره. اگر شما در فرکود لینک پایین استفاده بکنین، برای شما میته 30% تخفیف، یعنی دیگه $100 مثلا اگر شما کمیشنتون $100 شه و $100 نمیگیرن، میگیره $70 میگیره که بازم برنده شما هستین، اونام برنده است. بعد شما میخواین اون ارز دیگه رو بخرید. در دست چپ پایین نوشته است هوم، کلیک میکنید، در بالا نوشته BTC یا هر چیز دیگه نوشته کلیک میکنین. من میخوام که ایتریوم بخرم، نوشته میکنم ETH یا مخفف ایتریوم نوشته میکنم. اینجا نوشته است اسپات ترید میکنید، در پایین نوشته است با اسپات USDT FDUSD USDT و نوشته است فیوچرز USDC. ما همیشه وقت نویاد هستیم اسپات ترید میکنیم. فعلا ما ایتریوم USDT رو انتخاب کردیم به خاطر که من USDT دارم. اینجا من مکمل $19.56 به ایتریوم میخرم، بای کردم مکمل خرید برای من. فعلا $19.41 ایتریوم دارم. اگر شما اینجا چارت ببینین ما ایتریوم خریدیم و این چارت که چه قسم فعال میتونین. یعنی بالا دست راست بالای 1 مینت دیپ نوشته است و یک علامه که نوشته است ستینگ وری کلیک میکنین و من اوردر استوری را فعال میکنین. تمام، هر وقتی که بخرین و فروشین براتون نشون میده کجا خریدین و کجا فروختین. و این بود که چگونه ارزها را پیدا بکنین و چگونه ترید بکنین. و بازم براتون میگم که حتما از اسپات شروع بکنین و بعدش که پول پیدا کنین و تجربه پیدا کنین میتونین که از فیوچرز همچنان استفاده بکنین و در اول قطعا از اسپات استفاده بکنین. و همچنان یکی از برنامه‌های دیگه است که شما باید او را داشته باشین داخل تلفن‌هایتان. من میرم داخل گوگل، نوشته میکنم کوین مارکت کپ، این سایت برای من کلیک میکنم، برای ما اتوماتیک باز میکنه اما اپلیکیشنش. ولی من میخوایم که برای شما نشون بدم که چه قسم باز بکنین. اوپن نیو تاب. اوکی، این یک صفحه برای شما باز میشه. شما میتونید که دانلود بکنید. این پایین نوشته است اوپن اپ نوشته است و در این جایی میتونید شما که دانلود هم بکنید، یا که سه خط که دست راست بالا ماندگی است کلیک میکنین. اینجا کریت اکانت میکنین، اگر اکانت برای خود جور میکنین یا لاگین میکنین اگر اکانت دارین. اگر این که ندارین میتونین که داخل خود اپل استور یا گوگل یا هر جایی که شما تلفن‌هایی که اندروید دارین یا آیوس میتونین نشون اینجا مثلا کوین مارکت کپ وقتی کلیک بکنین اینجا ما دارمش اوپن میکنمش. این به خاطر است که ارزها رو میتونم پیدا بکنم، کدام ارز داخل کدام صرافی ترید میشه، چقدر حجم گرفته و چی کاراش است، تمامش میتونین اینجا ببینین. اوپن میکنم. حالا دست راست دست چپ بالا نشسته که مارکت که بسته کریپتو 3.18 تی به معنای تریلیون است.
مارکت کپش هسته و پالویاش برای ما مهم نیست که چی هسته، آلت کوین ایندکس و فیر اند گرید یا اونجا هم برای ما شما مهم نیست. فعلا چیزایی که مخصوص ما هسته میریم در موردش زیادتر میخوانیم. مارکت وقتی شما کلیک بکنید اینجا خب اوورویو هسته، دست چپ نشست کوین کلیک میکنید. کوین نمبر اول مارکت بسته کریپتو بیت کوین است یا BTC نام مخففش هسته. اگر شما داخل بایننس نوشته کنین بیت کوین چیزی برای شما نمیاد، باید نوشته کنین BTC که شما بتونین بیت کوین بخرید. بعدش ایتریوم است، بعدش هم USDT هست که مارکت کپ به معنای عزیز که چقدر پول تا به حال داخل بیت کوین یا هر ارز دیگه سرمایه گذاری شده، که مثل که داخل BTC 1.92 تریلیون دلار سرمایه گذاری شده. و دومیش بالای ایتریوم که 319 میلیارد دلار سرمایه گذاری شده که این نوشته از B به معنای بیلیون یا میلیارد به زبان خودمون. و همچنین USDT که 141 میلیارد دلار مارکت کپ داره، XRP 139.88 میلیارد و اون رقم سولونا است نمبر 5، BNB نمبر 6، USDC گفتم نمبر 2 است با 56 میلیارد دلار سرمایه یا مارکت کپ. و بعدش دوج کوین است، ادا است، TRX است، لینک است، اواکس است. اینا ده 15 دانه ارزهای بزرگ مارکت آل حاضر است. مثلا شما میخواین که یک ارز را پیدا بکنین، بخواین فوکس داخل خود بیت کوین میکنیم، بیت کوین کلیک میکنیم، در اینجا نشان میده که در سال اینجا نوشته است. وقتی شما کلیک بکنین فشارات نوشته است که در سال مارچ 2011 قیمت یک بیت کوین 0.19 دلار بود. هم تو پیش بین 14 20 25 30 100 هم تو بالا تا زمانی که فعلا 97 دلار آمریکایی یک دانه بیت کوین است. این تاریخ امروز 10 فوریه سال 2025 است و کمیونیتیش برای ما مهم نیست. داخل از این مسیج‌ها یا هست که مثلا کی چی خریده. شما میتونید که توییتر من هم فالو داشته باشید، اونجا از چیزا براتون زیاد میونه خبرها. یا توییتر من اینجا هست، داخل تلفن اینجا سنور 016 که نوشته بکنین است و لینکش هم در پایین براتون گذاشته، میتونید که برین ببینین و داشته باشین. مثلا خبری که آمد مایکرو استراتژی امروز 742 میلیون دلار که معادل به 7633 عدد بیت کوین است خریده، که همون خبرم اینجا است، ولی ما اونجا به زبان فارسی براتون ترجمه میکنیم یا زبان خود ما که میتونین بفهمین. کامیونیتی از مارکت چی معنی؟ یعنی که BTC در مقابل USDT داخل کدام صرافی ها هست یا بیت کوین داخل کدام صرافی ها تو میتونی که بخری. نوشته است اسپات BTC USDT که داخل بایننس 2.20 میلیارد اینجا حجم خورده و نمبر اول استاد است و دومش FDUSD است که 2.88 میلیارد حجم خورده. بعدش بایبت است و بعدش هم چهارمش کوین بیس است، پنجمش OKX است، کراکین است، کوکوین است، میکسی است BTC که 677 میلیون اینجا حجم خورده. اگه صرافی میکسی گفتم اگه استفاده میکنین لینکش در پایین است، برین ثبت نام بکنین، ساده است و میتونین از استفاده بکنین. و این بود بخش مارکتش. و اینجا اینم پولی اسپات کاستا این برای شما داخل فیوچرز و بازارهای دیگه که لیورج میگیرین برای شما نشان میده که چقدر حجم خورده. در 24 ساعت گذشته 15.38 میلیارد حجم خورده. نیوز درباره از این خبرهای جدیدش میگه که مثلا چی گپاست، چی کاراست و مایکرو استراتژی و مایکرو کلاود هولوگرام چی چیزا خریدن، مثلا بلک راک چی نکرد، نیوزایش هست. و یلدش هم هست که اگر داخل بایننس شما در بخش ارن که در اول برای شما گفتم در اولی ویدیو در بخش بایننس که نوشته است ارن 0.03 تا 0.28 درصد در یک سال برای شما میده. about درباره بیت کوین نوشته است بیت کوین is a decentralized cryptocurrency originally described in 2008. بیت کوین یک ارز غیر متمرکز است که اصلا در سال 2008 با وایت پیپر یعنی با یک نام مستعار ساتوشی ناکاموتو لانچ شده و در سال جنوری 2009 شروع شد اولین ترید و این آنش. و پایین نوشته است وبسایت. وقتی کلیک بکنین bitcoin.org سایت خود بیت کوین است. البته این معلوم ای از نفرای دیگه است ولی از خود اصلی از خود بیت کوین نیست و سایت بیت کوین و نفرش معلوم نیست کی جور کرده. و همین قسم میتونین بین در بخش ایتریوم نمبر 2 ما کلیک بکنین. در بخش ایتریوم بین ببینید که داخل ایتریوم داخل کدام صرافی ها میتونین بخرین. این نوبت شماست که شما مرا بگین که کجا برم. اوورویو، کامیونیتی یا مارکتس برم. میخوایم ایتریوم بخرم ولی نمیفهمم در کدام صرافی بخرم. کدام جواب درست است؟ حالا مارکت باید کلیک بکنیم. وقتی مارکت بزنیم برای ما نشون میده که ایتریوم USDT داخل بایننس است. میتونید که داخل بایننس خرید فروش بکنید. دومش هم
ایتریوم FDUSD داخل بایننس، باز ایتریوم USD داخل بایبت است، کوین بیس است، اوکی اکسس هم تو رو پایین نسبت به اعداد میره پایین. و این بود کوین مارکت کپ که شما میتونید در مورد ارزات در مورد از این برین بخونید. یا مثلا سرچ در پایین میزنین، نوشته میکنین یک ارز جدید، یک ارز که مثلا ارز ترامپ، نوشته میکنین ترامپ officially ترامپ، کلیک میکنین که وضعیتش بسیار بعد از $16 شده فعلا، نوشته از در بالا و 37.06% بالا رفته. در اینجا پایین وقتی بین ایست میکنن به تمام ارزا. نوشته از مارکت کپ 3.24 میلیارد دلار، ولیوم 24 ساعتش 1.61 میلیارد دلار، مکس سپلایش از 1 میلیون دانه، آل تایم های. چی معنی؟ یعنی بلندترین قیمت را که تا حال حاضر دیده 75.35 دلار بوده. آل تایم لو پایینترین قیمت را که دیده 6.243 سنت بوده. سرکولیشن سپلایش هم 200 میلیون است و مکس سپلایش 1 میلیارد است، یعنی 1000 میلیون دانه ترامپ است، میم کوین ترامپ است و رنکش هم داخل مارکت ارزهای دیجیتال 36 است و مارکت دومیننس یعنی 0.10% مکمل ارز. و اینجا اگر ببینین دومیننس به منظور از که 0.10% تمام پول کریپتویی که شما میبینید از اون قسمت 3 تریلیون دلار که بود 0.10% مربوط به ارز ترامپ میشه، یعنی 3 میلیارد دلاری که داخل از این سرمایه گذاری شده 0.10% مکمل پول ارزهای دیجیتال است. و این معلومات بود که داخل یک ارز شما میتونید از داخل کوین مارکت کپ شما پیدا بکنید و این برنامه ضروری است که صرافی، تریدینگ ویو و همچنین کوین مارکت کپ. بیایم ببینیم که از کندلستیکا چگونه شما میتونید استفاده بکنید و کندلستیکا اصلا چی است و چند نوع داره. انواعش بریم بخونیم. ما دو نوع کندل داریم، یکی کندل سبز، خب حالا تو یاد گرفتین صرافی، کوین مارکت کپ، تریدینگ ویو استفاده میکنید. ما تریدینگ ویو رو میتونید عین شکل داخل تلفن هم استفاده بکنید، ولی کامپیوتر داری بهتر از برات که استفاده بکنی. میم در مورد کندلستیکا میخونیم. خیلی یک درس مهم است و هم قسمی که گفتم پیش میریم درس‌ها جالب و جالب تر شده میره و معلومات تو بلندتر شده میره. اگر تا این منطقه را بود یک کامنت هم نوشته کن لطفاً و همچنین ویدیو را لایک بکن به خاطر الگوریتم یوتیوب که بر دیگران نشان بده و شیر بکن به دوستایت، به رفیقایت، به اولادایت یا به نواسایت، به هر کسی که است که یاد بگیره این درس‌ها را تا آیندهش بسازه. و این درس‌ها گفتم درس‌هایی است که من صنفای وی آی پی خودم درس میتم ولی اون زیادتر تشریح میکنم. مثلا نمی یک بخش کندل شاید من 4 ساعت 5 ساعت تشریح بکنم، مثال میتونم برات، ولی اینجا مثلا نمیتونم کل زیر قدر تشریح بکنم، اما خسته میشم امیده دارم. از اون خاطر پس لطفا قدرش بفهمین. اولتر از همه ما دو نوع کندل داریم، یکی کندل سعودی که رنگ سبز می داشته باشه و یک کندل نزولی داریم که رنگ سرخ می داشته باشه. اصلا خود کندل ها به معنی چی است؟ کندل به معنای شمع است و داخل بازار مالی شما از شمع یا از این کندل ها استفاده میکنین از اینکه بفهمین بازار به کدام سمت روان میشه. یعنی که کندل سرخ ببینین بازار کدام طرف میره نمیفهمین، کندل سبز ببینین بازار کدام طرف میره فعلا نمیفهمین، ولی در آخری ویدیو شما میفهمین که چیکار باید بکنین. بعدش از این کندل ها ما چند نوع داریم، گفتم دو نوع، یکی سبز و یکی هم سرخ است. و سرخ کارشی است که قیمت بیاره پا این به این شکل. گفتم که سبز کارشی است که با سبز کارشی است که قیمت ببره رو به بالا به این شکل و سرخ هم قیمت بیاره رو به پایین. و این بود دو بخشی که شما نیازش داشتین فعلا. بریم دوباره زودتر در موردش بخونیم. خب چی وقت کندل سبز میبینیم و چی وقت کندل سرخ میبینیم؟ ما دو نوع تریدر داریم، یک تریدر گاوی و یک تریدر خرسی داریم. خرس و گاو براتون گفتم که چی معنی میده و گاوی همیشه وقت میخره و خرسی میفروشه. مثلا اینجا یک قیمت ما یک منطقه تقاضا داریم که قیمت یک بار آمده واکنش نشان داده، بار دوم میتونه که اینجا مثلا بیای و واکنش بازار نشان بده. در این قیمت وقتی میای بازار وقتی میخواد برسونه خدا بدون شک قیمت اول میای با رنگ سرخ به این شکل کندلا قیمت به اون منطقه خود میرسونه. حالا چگونه بفهمیم که منطقی است که ما باید بخریم؟ شما میتونید بفهمید توسط کندلا. اینا خب فروشنده ها بودن و فروختن تا زمانی که قیمت آوردن. مثلا اینجا قیمت بوده $100 یک ارز، حالا هر ارزی که بوده و قیمت فعلا شده $90 امریکایی و اینجا قیمت شده $90 امریکایی.
حالا تو چگونه بفهمی که $90 قیمت است که من باید برم بخرمش؟ با کندلای سبز که شما میتونید البته این درس ها گفتم خیلی پایه اول است و بسیار زیاد آسان هم است که شما یادش بگیرید. و اینجا شروع میکنه قیمت به یک انگل زدن یا یک کندل سبز. یا براتون پاک بکنم من، شما فهمیدین که منظور چی است. و اینجا شروع میکنه بازار یک کندل سبز سعودی میزنه که اینجا هم یک کمک شادو می داشته باشه که این منطقه را به نام شادوی کندل یاد میکنه و این هم بدنه کندل است و این هم منطقه که باز شده اوپن و این هم منطقه که کلوز شده. کمک سخت است، از خاطر به دنیا را نگفتم کل هدف نمیگه او والله چقدر سخت است. قیمت بود 90 آمد، رشد کرد آمد، فعلا شده $93 مثلا که فعلا قیمت فعلیش است $93 امریکایی. حالا باید چی بکنی؟ اینجا مثلا تایم فریم میری خورتر میسوزی، یادش میگیری که اینجا منطقه خوب خرید است یا نه است. یا مثلا نظر به کندل های کلیدی. حالا کندل انگولف است. انگولف به معنی است که بازارش سعودی است چون خریدارا از فروشنده ها که قوی تر شده و کندل سبز انگولف بزرگ باز شده و دو کندل داخل خود جای داده. به این معنی است که روند میره بالا میره، خریداران نسبت به فروشنده ها زیاد شده، قدرت پیش خریداراست و بلند میره. $93 تو ارز میری. حالا فرض کنیم که تو $93 رفتی ارز بای کردی داخل بایننس، خب نشون دادم میشه قسم بای میکنی، بای کردی و منتظر هستی که قیمت بیاید به این منطقه برسه، در منطقه که $100 امریکایی بود. پس یک کندل دیگه شروع میکنم، مثلا یک کندل سرخ دیگه در پالیو ازی میای، مثلا قیمت تو اینجا خریدی، قیمت کمک میای رو به پایین، قیمت کمی به پایین میای و تو از استراتژی دی سی استفاده کردی. اینجا یک خرید زده بودی قیمت 93 مثلا، قیمت 93 تو یک بار خرید زده، قیمت میای پس دوباره، حالا مثلا این قسمی بگیریم میشه، قیمت میای پس دوباره $91 میشه و تو می یک بار دیگه هم اینجا چی میکنی؟ اینجا می و بای میکنی. تو دو بار خریدی و قیمت شروع میکنه کندل های سبز زدن و با مراد دلت به خیر میرسی. از اینجا بازار شروع میکنه یک کندل سبز به این شکل انگولف میکنه و کندل دومی هم به این شکل و قیمت اینجا رسید به $100 امریکایی. باز دوباره اینجا تو تصمیم میگیری که حالا بفروشی، حالا بانی، یا حالا مکمل ارزایی که خریدی $200 که خریده بودی رو نگاه بکنی یا این که بفروشی، چون تو فعلا از اینجایی که خریدی یک فایده هستی، از اینجایی که خریدی دو بار فایده هستی. از این تا اینجا مثلا 10%، از اینجا مثلا 15%، مجموعاً 10% از ترید اول، 15% از ترید دوم، 25% دا فایده است. یعنی اگه تو $100 سرمایه گذاری کردی، پیسه تو مثلا حالا زیاد تخمینی براتون میگم $125 امریکایی شده. یعنی اینجا تو میتونی بفروشی کل از $125 امریکایی را، چون به خاطر قیمت 100 بود آمد 90 تو خرید این آن 125 تبدیل کردی چنده؟ $100 خدا. و این بود شکل تریده که با کندلا شما میفهمین چی کار انجام بدین. و ویدیوهای بعدی هم برای شما میسازم در مورد از کندلا و استراتژی‌های دیگه، ولی در اول برای شما همین نیاز است که شما فقط امیر بفهمین. پس شما فهمیدین حالا که کندلا چگونه کار میته، بسیار سریع براتون گفتم، و تریدینگ ویو چگونه کار میته و بایننس چگونه کار میته، اسپات، فیوچرز، کوین مارکت کپ، تریدینگ ویو، تمام اپلیکیشن ها برای شما گفتم. شما حالا میتونین که از اینا استفاده بکنین و ترید انجام بدین. و اولین تریدتون به اون شکل گفتم که شما میتونین USDT برین بخرین، اگر افغانستان هستین از صرافی‌های محلیتون برین بخرین، پیدا بکنین، نفر با اعتماده. اگر در خارج از افغانستان هستین میتونین از ویزا کارت، ماستر کارت یا بخرین. کلش در ویدیو براتون گفتیم. چگونه برین رسم بکشین داخل تریدینگ ویو براتون گفتم. چگونه معلومات در مورد ارزها پیدا بکنین براتون گفتم. چگونه کندل شناسی را بفهمین براتون گفتم. چگونه شما برین فیوچرز باز بکنین گفتم. چگونه اسپات، تمامش برای شما گفتم و اینا را پشت در پشت میچینین. این ویدیو را یک بار اگر دیدی چیز نفهمیدی بار دوم پلی کو، حتی 10 بار میتونی که پلی بکنی تا اینکه بفهمی که در مورد چی ما صحبت کردیم. تا زمانی که نفهمیدی ویدیو را مکررن دیده برو تمرین و کارهایی که برای شما گفتیم و بدون شک برای جواب میده، چون کاری است که من میفهمم و بر ما جواب داده و قطعا هم که بر تو جواب میده. از حمایتاتون ما را فراموش
نکنید. الله حافظ، نگهدار همه شما وطندارا. خوشحال هستم که برای شما مفید واقع شدم و یک چیز یاد میتونم که شما بتونید از اون کسب درآمد داشته باشید.